چک کنی قیچی قیچی نسل ترش میلش خراب شه دنم اصلا بس چی خوبه میخوام یک کارش کنه دفعهش کنه خیلی قشنگ بود اینو با شماره دانو چیزی چیزه بابا سلام درد کنم بکن سلام درد کنم آرام باید برم دکتر یه سرمی بزنم فایده نداره خوب نمیشه اصلا
رفیقا کو؟ رفیقا کو؟ رفیقا تو واسه خیلی کاری فقط یه دیر صفحه شد وقت حالا من دور بزنم ببینی پس اینو نمیبینیم باشه زنه زنه میرن قبلا خوبی کارو من گفتم الکل
اصفهانه. خیلی هم شلوغه، خیلی. ماشین رو پارکی کنه یه پارک من با یه خورده برچسب هم بسیار سیتریشیل این پارک ممنونه مثلا فکر الان ماشین ما ماشین زیاد این طرف نمونه مردم یه جمعه ماشین رو پارک کردیم حمیده در باز کن خوبی؟ سلامتی؟ یه خورده نمید دل سیام دل مرغه دست در نکنه
تا چه کنیم بخیر دست سر در نکنه گسنمون بی چند وقت من چهاب نخرد می چهاب میگوز کتاب بخیر باش یکم یه پارچ ممنون اسیام دم در همین الان دم در ماشی پارک کرده همین الان این برسه از بنا بسیار سیترش کرد دستی در نکنه شماره خمون هم نوشتم که داخل کاناله که هم شماره تیخامه هم تی خانم اپراتورس دستی در نکنه شهری چند قطعه تو باید بمونده ها باید بمونده باید خب بمونده ترشو رسیده و ترشو قشنگ بود الان یه چند روزه که مونده نه خب تا بخوایم بفروش نمیشونم یه چند روزم اورید واسه که بخواد بفروش نشون یه رسته نقشن فقط یه قیچی خواستیم یه قیچی خواستیم ستاش به قطع اینو ببینم چیکار میکنم بفرد مخوای بابا اجازه کنی خداوند بابا خواهی اینا ببالی؟ حاله؟ آره کارتش نباله نسم نبوره؟ ماشالله ستایش سبزی من بزرگترم کوکوها دارم اینا بباله چه ببوری؟ من بزرگترم کوکوها دارم اینا بباله تو بزرگتری؟ آره بابا از بزرگترم آره بابا فرد بابا آره میبورم اونم سب کن بابا فرد یه قیچی خواست الان با چاقو اینو بریام نه بابا عالیه از تو از خوبه؟ دستی در نکنه خب نه بازش نکسه خراب میشه اینا شماره خودمونم گذاشتیم روش خب که هرچی خواست زنگ بزنه خب اگه کسی خواست دوباره براشون درست کنیم خب بس نصف نکنی نمیستن نمیده بده قیچی کنه قیچی قیچی نستایش همون تو شاسته ملش خراب چه سرشه بردش بی به بعد اونو با آشخاله رفته اون اصلا چشه نیستوش من میتونم کجاست بیارش انداختش تو سر هم تو وقتی انداختش اونجا ساعت آشغال؟ برای چی؟ برای چی انداختش ساعت آشغال؟ من گفت اینجا باید صداش میکرد بعد یه بندازیمش یه خراب شد باز آقا میتونه سور کنه حالا نمیتونه سور کنه و انداختش تو سرش همین بارون بخش زیره که لن سبزیت چی دو بودنه یه تو سبزی رفتن سرم کنسی به چه سبزی بخرم اون بسه کاغذ بیتایی میکنه الان درستش کن بابا چیه؟ اینا درس کنه تو آره سب کن
تفضلشون خیلی قشنگ بود اینو آره. با این شماره آره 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 دوست داری؟ بش خرابشون نکن بر بس داری یه چیزی هم یه شما ابا اینا رو نه اینا رو میخوایم بزنیم برای یه بار دیگه خب که درست کردیم یه بار دیگه بزنیم روش اول از چی بده اول از چی بده نفسشون میکنی تاتی ابو تو نفسشون میکنی نفسشون میکنی ابو فا چیه؟ داری تاتی آره اینه نمیده خمرم بفروش نمیشوسید؟ هرچی پیلش بوسیدم ها؟ نه خود پیشه نه هرچی خود دوست داشتی خود وسیله اسمونی بیشتر بابا. نه اینه نه خود درست کردی بفروش نمیش پیلش ایدم خود ها نه خود نفسش میکنی نه میدونم اینا میخوام بعد بعدی که درست کردی بازم این آشغالا زم کن بنداز از سطح آشغال اینه برام کن اینو سر قابلمه ای رو من خواهی بزنم در ده خیلی بهتر اینه که من که اتفاق کنم چی خواه بیارم این سبزی بخون پاش کنم نه اون این گله بشقاب بیارم نه بشخاب کجا شونه همون سلط بیا یه چرچی پاش کن چه دله خیلی چسبیدن داخلشون این چادر زم کن ستش در سبزی سرن چاقتون میارم چادر بردار ستش میرم چاقتون برد نه همیشه درست کن ها همیشه درست کن یه بار بره کاشکی خوشی رو دست جا چطور باید خودشو کنم چنو؟ شما کنی برای از دیار نکنم اینجاشونه باید بودیم نه؟ همش نبود یه نه؟ همش نبود نه خود ساعت بگیریم تا پاک شده سخته خیلی سخت پاشش الان هم چه پاش نبیم شاگین خوبی سلامتی؟ بفرما نمی خوردن این چیزه پاک شد کجاتون قربونه سلامتی خوبی؟ خواستم بهت بگم یه قرصی بیایی برام اصلا حواسم نبود بیا سر در بیا حالا بلش کن بیا خوبی سلامتی بفرما سردتو گنی نه خوبه دست سرد نباشی ببخش چه خبره؟ سلامتی خوبی؟ سلامت باشی بفرما چه زحمتی قربونه ببخش دستم کسی بود خواهش چه خبر چیکار می‌کنی؟ سلامتی ما نشستیم تو بالا من از سر کار بودم تو دیگه همینا رو گرفتم گفتم یه چواب بکنیم ببینیم قشنگ در میاد یا نه انشالله خوب در بیاد. خب خوبی سلامتی؟ میخوای با باقالی تو کنی؟ بازوقار چه خانمه نمیدیدی تفتش بده کباب بتنی؟ چرا باقی قشنگ میشه قشنگ میشه بیرون شما بهتر در چک شد کنی؟ بس از همین الان ها گرفتم آوردم
یه پارک ممنوع هم آوردم بزنم ماشین دیدم در پارک کرد خب بزنم دم در خب بهتره که همش اونجا متوقف نیستن. هی میارم ماشین پارک کنه در خونه ما هم باید پارکش کنید زده یواششان کار میه خسته. ها اینجا پشت در. باید دنبال جا ماشین بیارش. اما گفتم چرا نگفتم ترشیجات ستایشون رو دید. راست آب باید میگفتی ها این می‌نویسی ترشیجات ستایش ستایش. قشنگ‌تر بود خیلی. خیلی قشنگ خوبه منم ذهنتون ها حتی زنگ بدردن گفتم دیگه حالا نمیشه. اگه میگفتی نیم ساعت یه ساعت من گرفتم اینا نیم ساعت چاپشو نکردم تا رفتم چاپشو کردم صبح فهمیدم. همون صبح هم که میگفتی عوضش کرد شاید سنتی؟ ها. دیگه این چرا کشی و بار کشی اینا ارزش نداره که ما کنیم نه خسته بشی و خسته میشیم و هیچ کاری هم با یه کار خوبی اگه حالا ماشین بزرگ بود آره اگه ماشین سنگین بود خوب بود ولی نیسان مال کار نیست نمیده تو من همین یه اوقند درست میکنی سلام خیلی در میکنی این کار داره برم یه کمک کرد. نه دسته یه دقیقه درست کنید. الان میاد میکنم انشالله بده بر هوا خوش. یه چای درست کنم براتون؟ راست که چی میکنی؟ چرا درست نکنی؟ نه بهتر درست کنی درست فردا خسته است. بعد جوز سلام دارم کن نخوردی؟ نه خب گفتن یه قند بیار دو تا همه شده تا دکتر منم ثابت شد. با آبجوش درست کنم؟ آبم پشتش کنم. من هر موقع سلام در میام باید 2 تا قرص بخورم 2 تا نه یکی تا سلام حالا ببین چه تخندش بک بده. میخوام که پیش بیا. چه تا؟ بودم پیش بده. بخورن توش نداری. نه توش نداری. چکار کنم؟ حالی بخورن؟ قند خالی بخورم؟ آره. قند هیچ خالی. باشه بهتر نه نه. سه تا با هم کنم بخور. یا یک نه. پیرمرد از تو آب خیلی آب نخور بشه. آمان سرده
روی سر دست هستش دمونش دیگه بگیر نبود خیلی. خوب بود. آه. عجب چی بود. چطور؟ مثلا روز زیادتر بود بهتر نبود. بهتر بود. چی؟ درست میکنی یک تفیل. چاو بشو کنی ها؟ اگه برای ساختی دوست داری کباب یا نه؟ آره. خب چاو بشو کنی. خب. اینا رو مرغا پرپخش آره میکنه اینا؟ حالا بریم. خب دستتون در نکنه. ببین نکن نکن. برگار خواب نکن. سرسات بیارم این سر دست شورم شو باید بولیجه بیا سرسات باید بولیجه بله. اینجا الان تو مشتاق بزنیم جلو میدوار اینجا تو اونجا بذار بریم تو اونجا بخور چند پرست نکنم آره کوچولو تا تمیز بشورمشون خب بریم بریم سر کن بریم بچه این کوچولو دیگه بریم مامانی جان میتونی یه کاری کنی زودی بشوریشون بجن بریم تو همین آبا بریز تو همین وقت دستا کن وقت بریزه سجاد خوابیدی؟ بیا خور آب بدی سر دست مامانی تا من برم زغاله رو روشن کنم. دیر شد. بیا سرسات بیا ماما بیا در کمکمون. نه تو میای؟ کم کم بریز خب؟ کم کم بریز قشنگ هوا کم کم بریز. باز زغاله رو روشن کن. همشه نکنیم بعدش وقت دستی پیش یا موت کنیم داری بیزتون وقت خودش ها بیزتون مسواک ندارم هر چه چیزشون روش کنیم رفتم نوردی میرو.
چیه؟ سب کن تا اینه دقیقه سب کن ستایش دست هم بنده خب این خیلی دو میری بگی با تا این هم خود کنی نکن سعادت نکن دست یه چند سعادت کن نکنی سعادت باشه بشین عقب تا کارش انجام بده گوش نمونه دیر شد سعادت باشون نمه چرا بهم بده مامان همو ادام بیه لمبری تا مزه دارو اما میزن شو سیب بسیم کنی یا قاطی همینش کنی قاطی میکنیم شستی زن شستی نچید خب بیرش من اصلا شوش نکنی با خرابش نکنی بس دیگه برو مال پیازه چه در برو عادت ندارم خیلی داغونه پیاز اینو وانجا اون بودی نه عادت ندارم تو شما درد نمی کنه نکست براقت دیگه بذار بیا ماما آب بیشتر دستم بیا اینه ریزی کنم که قشنگ برن دامون ها بذار اما فرس قلم روشن چند آره هر خاموش میشه اما من هر روشنشون میشه ستایش چی دخترتی؟ من؟ تو دختر منی سازو بیمان زن کنم خونم رو تمیز کن با هم زن کن آفرین بچه ها قشنگ
سلام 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 این زباله نه اومده تو میره بذارم در در داده کافه مگی؟ نه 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 تصور گربه نینا شو بزنن کافه؟ میگم گربه ها نینا بوشو بزنه بوشو؟ آره. نه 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 داغ نمیاد بود شو سلام خیلی درد کنه همه شب بزنم واسه ستا ما خواستیم زول بخریم زول شونی ما یکی خیلی تو چشنی باشه رسید در فرصت شاید بازم شده میننی برام به او رشن نه دست نسته تو بابا الان خواهیم بکنیم بابا خیلی عالیه نینو قشنگ گوی ما خواستیم خانم برا کن نهار بخریم الله فکر کردیم
دست چی برو؟ چی؟ چیزه ابو فر سرم درد کنم بار کنم سرم درد کنم آرام سادر در ببر کنار بکس سرم درد هر ابو فر تاتا هر ابو فر تعمل کنه هتایی هر ابو فر تعمل کنه ابو فر چی شد؟ سرم درد کنم خواهم کنیم های کت بگونی؟ باز بکنم سرزنو بروست باشه ماما میبره یه چیزی میبره اوه ستاش دوین چی در بره مانیز کجاست؟ میدونه یه چیزی داره یا الله یعنی اصلا نه یه جلیفه بخور یه سردردی گرفتم ببخشید مردمی چرا؟ نمیدونم اصابرسی توی شد بودم آبم برات بیارم نه بیا بشین با بیا بشین حالا یک دیگه اصلا یه سردردی بدی گرفتم کی آب میخواد؟ از این شما زن دست درد جلیفه بیا آمد بر یه جلفون بخورم یه استاملفون به نظره؟ نه حالا یه جلیفه بخور گیاه بر یا برو چه اینا همه آب بخوام هیچ الان گرمشو چه خبره؟ چیه؟ ماشالله بی دوار ماشالله بی دوار ببین چی بچه عقل داره این داد بزنش به سرم؟ دقیقش کنم بذارش بسن اصلا باید سر دردی زنگ بزنی ساعت 10 در چایه هزی به جلو آقای بزن به جلو بفرمایید بفرم بشون تافتراش ابا چیه؟ خودی آره نخودی خودی همیشه دفعه توی نه بابا چه حرفیه؟ بفرم به جلو این رو دوست داری یا نه؟ یاد نداریم ده خوبه؟ خوبه یا نه؟
بخور وای برام دکتر یه سرمی بزن فایده نداره خوب نمیشه اصلا بابا ها تو برو من بخور بده صداش بیاد ها من بخور بده